بهترین نعمت سلامتی است، اما بیشتری ما به قدر سلامتی نمی رسیم. همین چند لحظه قبل، چند ساعت پیش، خودی همین روز من از هوش رفته بودم، بیهوش بودم. هوشم بود اما هیچ چیز یاد ندارم. سرم رو برداشته نمی توانستم. دیگه با زندگی انایه گفتن. وقتی که به هوش اومدم گفتن آیا یاد داری چی گفتی؟ حیران شدم. گفتم شاید یکون گپی بی‌زید نزده باشم. چی گفتم؟ فقط الله گفتی، فقط یا الله گفتی. کمکک ایستادم، از خودم شرم کردم با اون خاطره که وقتی که من سری دسترخوان می نشستم تنها وضوم بود، نان پاره می کردم، بوری هم نمی گفتم که خدا با شکر. وقتی با دوستانم می رفتیم دمگیری و هر لحظه خوشی بوری هم نگفته بودم که شکر، چون از خاطرم می بر اومد دای. امروز با از اونی که من کمک طلب کردم خب بس فهمیدید که چه گفتنی بودم. باور کنید بهترین نعمت سلامتی است و من این یک سلامتی رو مثال آوردم. در هر خرسندی اگر که ما پروردگار رو یاد کنیم، حالتی که خرسند هستیم یگون نیاز نداریم. وقتی که تنگ دستی آمد بعد پروردگار لب باید نگوید بر. اما خود شما هر نفری که گوش میکنید کی است؟ بمانند من، اما بوری هم یاد نیست. بعد وقتی که بیمار میشیم ما فقط خدا میگیم کمکم کن. با برزمی این نگاه نکرده پروردگار آبوشش رو میکشه. خود رو احتیاط کنید دوستان. راستی یک حالت یک بود، من نمیدونم من به چی خاطر نوار کردم. شاید لحظه های آخری من میبود که میداند دادمی، چون میگفت برخیز که نمری تو چون باد روان است، بینگر که اجل در پی هر پیر و جوان است. با گریه مصفا بکن آیده دل را، تا کی همه دعوای تو از روی زبان است. در حالت خوشحالی پروردگار را یاد کنید که در حالت تنگی شما را یاد کند. باقی خدا نگهبان شما.